در راهروهای موزه لوور، جایی که شاهکارهای هنری جهان از برابر چشمانتون عبور میکنه، به آثار یک هنرمند ایرانی میرسید که برخی از شاهکارهای رامبراند رو بازآفرینی کرده. او کیست؟ محمد جان، اگر میخواهی نقاش خوبی شوی، باید مداوم کار کنی و تا میتوانی طرح بزنی و نقاشی بکشی. این تنین صدای پدرش است که پیوسته در گوش او بود. انصافا شایسته تحسین و تشویقی. بزرگ مرد هنر نگارگری معاصر ایران، برجسته ترین هنرمند رشته نقاشی و نگارگری تاریخ معاصر، نقاش، نگارگر و مجسمه‌ساز برجسته. اینها صفاتی هستند که به این هنرمند بزرگ داده شده است. حتی لقبش یعنی کمال الملک هم به خاطر هنرش به او داده شده. اسم خودش محمد قفاری است. شما استادش بودید؟ انشاءالله که سال آینده این باغبان پیر خدمتگزار توفیق تقدیم نهال برومند دیگری داشته باشه. میرزا محمد خان قفاری کاشانی، نقاش باشی خاصه به دریافت لقب کمال الملک نائل آمد. فرش عظیمی بدین کوچکی بافتن، از کلاف رنگ و سرانگشت قلم، صنعت سحر می خواهد. همه این القاب را به درستی به او دادند، چون کمال الملک هنر نقاشی ایران را که تا آن تاریخ تنها به مینیاتور شناخته می شد و محصور در چارچوب تزئینی کتاب ها بود، جانی تازه بخشید. دوران اوج هنر مینیاتور به مکتب اصفهان شناخته می شد که در دوران شاه عباس صفوی با شاهکارهای رضا عباسی به حد اعلای خودش رسیده بود. اما بعد از اون این هنر به رکود و تکرار قالب ها افتاده بود. برجسته ترین نوآوری کمال الملک در وارد کردن پرسپکتیو در نقاشی ایران بود. چیزی که پیش از او در دنیای مینیاتور ایرانی وجود نداشت. اشیا و انسان‌ها در عمق صحنه یک تابلوی مینیاتور با افراد در جلوی صحنه همه با یک نسبت نقاشی می‌شدند. دوری و نزدیکی اشیا در عمق نبود، بلکه در پایین و بالای صفحه نقاشی شکل می‌گرفت. اما شاهکار بزرگ کمال الملک در تغییر فضای نقاشی ایرانی تنها وارد کردن پرسپکتیو نبود. این تابلوها گویای همه چیزند. کمال الملک در منتهای استادی برای اولین بار درهای نقاشی ایرانی را برای بیان حالات انسانی و بازگویی رنج محرومان گشود. پیش از کمال الملک، موضوع نقاشی ایرانی چیزی غیر از مصور کردن کتاب‌های شاعران بزرگ و یا ثبت خودنمایی‌های پادشاهان بر در و دیوار کاخ‌ها نبود. کمال الملک نقاشی ایرانی را با زندگی ایرانی پیوند داد. اهل کاشان بود. سال 1224 خورشیدی در این شهر متولد شد. پدرش آقا میرزا بزرگ قفاری کاشانی هم دستی در نقاشی داشت و عمویش میرزا ابوالحسن قفاری، معروف به صنیع الملک، یکی از نقاشان برجسته ایران بود و
که در شیوه های کهن استاد بود. سنیورمورک به سبک های هنری آن روز اروپا آشنایی داشت و مدتی هم در ایتالیا نقاشی ها مخته بود. کمال‌الملک در کودکی و نوجوانی در این خانواده اهل ذوق و هنر گمشده اش را که نقاشی بود پیدا کرد، اما سالهای پررنجی را در پیش داشت تا قلمش را به کمال برسوند. شب از راه گذری می گذری در سفری، بی خبر از قافله در گوشه صحراها، در دل این دشت سیاه جان تو ای مانده بره، گم شده در پیچ و خم شوق و ترمناها. محمد در 13 سالگی به تهران آمد و در دارالفنون در رشته زبان فرانسه و هنر نقاشی به آموختن پرداخت. استعداد فوق‌العاده این نوجوان به قدری تحسین همه را برانگیخت که ناصرالدین شاه قاجار هم برای کسب آبرو برای دربارش نقاش‌خانه‌ای در کاخ گلستان در اختیارش گذاشت. اولین تابلوی کمال‌الملک که به دوره ما رسیده اردوی دولتی سرخ حصار است که در سال 1299 قمری اون رو کشیده. تا سال 1314 قمری، یعنی در طی 16 سال 20 تابلوی دیگه از این استاد ارزنده باقی مونده. کار در نقاشخانه دربار ناصرالدین شاه با روح آزاده کمال‌الملک نمیخوند. برای همین در سال 1314 قمری، چند ماه بعد از قتل ناصرالدین شاه، به بهانه ادامه تحصیل به کشورهای اروپایی رفت. در این سفر 5 ساله کمال‌الملک با کارهای هنرمندان سایر کشورهای جهان آشنا شد و نسخه‌هایی از آثار بزرگان نقاشی اروپا را مجدداً نقاشی کرد. برخی از این تابلوها در موزه‌های اروپا از جمله موزه لوور پاریس نگهداری می‌شوند که شباهت زیادی به تابلوهای اصل دارند. مظفرالدین شاه در سفرش به اروپا با کمال‌الملک دیدار کرد و از او خواست به ایران برگرده. کمال‌الملک در سال 1318 هجری قمری به ایران برگشت. یک نمایش هم برای عوام داریم در دارالخلافه بی پروا. طلای تخت شاه را دزدیدند. متهم اصلی در این میان نقاش باشی است. خلاصم کن از این خاری، بخواه تا رها کنند مرا. امان از آه درویش، وای اگر شعله برافکند، همه میسوزیم، ملک و ملت و پادشاه. سلطانی با این تبار سلاله شاهیش در یک تابلو نمی گنجد. ایران کوچک رو دست تنها نگذارید. شما از ایران دست بردارید مملکت بزرگی میشه. ولی با دیدن دولت و کارگزاران حکومت همان درباری را دید که چند سال پیش از فسادش فرار کرده بود. کمال‌الملک دید جای ماندن دوباره نیست. این بار راهی عراق شد. 3 سال در شهرهای بغداد، کربلا و نجف به سر برد و معاشرت با مردمان کوچه و بازار تأثیر عظیمی در روحیش به جا گذاشت. این بار قلمش ثبت شهرهای مردم، مهربانی و یا رنجشان را بر عهده گرفت و رنگ فقر و محرومیت را منعکس کرد. کمال‌الملک پس از 3 سال بار دیگر به اصرار مظفرالدین شاه از عراق به ایران برگشت. بازگشتش در سال 1322 قمری همزمان با انقلاب مشروطه بود و کمال‌الملک به انگیزه مشارکت در مشروطه خواهی و مبارزه با حکومت استبدادی به ایران برگشت و به صف مشروطه خواهان پیوست. یک روز وقتی به اتفاق او و چند نفر از مشروطه خواهان می‌خواستیم به کاخ سلطنتی برویم تا قطعنامه‌ای از طرف آزادی خواهان را به عرض شاه قاجار برسانیم، جلوی در ورودی کاخ یک افسر نظامی جلوی ما را گرفت
و با لحن خشنی شروع به صحبت کرد. کمال الملک ناگهان به خشم آمد و فریاد کشید: چرا هنوز نتوانستید ادبیات بگیرید؟ آن حمایل و یراق فایدهش چیست؟ هنر کمال الملک منحصر به نقاشی نبود. با تأسیس مدرسه صنایع مستظرفه در سال 1329 فنون منبتکاری، موزائیک و قالی‌بافی را که رو به فراموشی می رفت زنده کرد. کودتای 1299 و روی کار آمدن رضا شاه آغاز دورانی دیگر از رنج‌های کمال الملک بود. اعتنا به حکومت وقت و کرنش به صاحبان قدرت کار این انسان آزاده و بلند همت نبود و همین طبع بلند مایه تراژدی زندگی او با رضا شاه شد. به رغم خواهش و پادرمیانی مقامات دربار و با اینکه رضا شاه خود چند بار به سراغ کمال الملک آمد و از او درخواست کرد تا تصویری از ولیعهد وقت محمد رضا شاه را بکشد و مجسمه ای را که نیمه کار گذاشته بود تمام کند، از این کار سر باز زد و خشم رضا شاه را برانگیخت. ایادی رضا شاه مشکلات فراوانی برای ادامه کار استاد ایجاد کردند تا شاید او را تسلیم کنند. گزارش از اداره سیاسی. کمال الملک مدیر مدرسه هنرهای ظریفه ناآرام است. با بعضی از اشخاص ناباب رابطه دارد. علیه رژیم حرف‌هایی می‌زند. از برلن نامه‌هایی دریافت می‌دارد. می‌گویند تابلوی رعیتی او اشاره به فقر مردم و دهقانان ایران است و همچنین در این تابلو می‌خواهد بگوید که به علت رژیم کنونی است که دهقانان ایران گرسنه و مریض و محروم هستند. از وزیر فرهنگ دستور نمی‌پذیرد. با مدیران کل و صاحب منصبان آن وزارتخانه سرسنگین است و آنها را تحقیر می‌کند. شاگردان او علاقه عجیبی به او دارند. همیشه به خانه‌اش می‌روند و گویا جلساتی در خانه او از شاگردانش تشکیل می‌شود غیر از نقاشی درس و بحث‌های دیگری نیز به میان می‌آید. رضا خان که دید کمال الملک سر سازش با حکومتش را ندارد، حقوق کمال الملک و هزینه مدرسه را قطع کرد. کمال الملک باز هم زیر بار نرفت و با بلند همتی در سال 1306 از خدمت استعفا داد. یک سال بعد در اردیبهشت سال 1307 به نیشابور تبعید شد و تا آخر عمر در حسین آباد نیشابور زندگی ساده و محقری داشت. در این دوران یکی از چشمانش هم نابینا شد، اما با ایستادگی سرخم نکرد و در تاریخ ایران و تاریخ هنر ایران سربلند ماند و معنای دیگری به آثارش بخشید. روز یکشنبه 27 مرداد 1319 شمسی روز بسته شدن کارنامه پر افتخار اوست. 94 سال داشت و در جوار شیخ فریدالدین عطار نیشابوری، شاعر و عارف بزرگ ایران، آرامش ابدی. نفسی ملکوتی نفسی تو که مرغ فلکی منشین در قفسی به چه دل بسته شوی به خدا خسته شوی چو مرادت نبود به مرادی برسی.